اما این لبخند روی صورتت اصلا از صورتت پاک نشده. تو اینجا چی کار میکنی؟ حاله فقط منو پیدا کرده بودی که بازیم بدی. نه من بازیت ندادم، تو بازیم دادی. در ضمن چه زندگی شادی داری؟ با پسرعموی خارجیت عقد کردی و همه درد و غمات فراموش شد. کدوم عقد؟ خودتو به اون راه نزن. تازه من دیگه فریب اون صورت مظلومتم نمیخورم. همه چی رو با چشمای خودم دیدم. تو چی دیدی؟ واسه خودت چرت و پرت میگی. من هیچ کاری نکردم. تو بازیم دادی. تو نامزد شفق بودی. اون تنها دوستم بود. مزخرف نگو. به خاطر تو زندگیم نابود شد و رفت. دیگه خونه‌ای برای زندگی ندارم. مامانم به خاطر این اتفاق گوشه بیمارستانه و مقصر همه اینها تویی. تو برو عقب ویلو داد میزنم. داد بزن تا اون شوهر خارجیت بفهمه که تو اینجا شما داری. هنوز دارو رو نگرفتین؟ بله آوردم. با من بیا بریم. ببینم این پسره کی بود؟ با تو هم کی بود؟ پرسید دکتر کجاست؟ خیلی خب بیا غذاتو بخور. بیا بشین. بیا